پاریسی که ما قبلا میشناختیم نبود، قطعا در چهره مردم، در چهره شهر میشد حس کرد نگرانی، خشم. به همین جهت جزئیات زیادی درباره این حملات دیشب منتشر نشده، اما چیزی که مسلمه اینه که عملیات خیلی هماهنگ شده بوده، براش برنامه ریزی شده و در تاریخ این شهر هیچگاه همچین حملاتی رو به خودش ندیده. به همین جهت در نقاط مختلف شهر از دیشب این حملات صورت گرفته و جایی که ما هستیم به طرف راست پاریس شهرت داره، برخلاف اسمش معمولا جای کسانیه که معمولا آدمای چپگرا هستن، سوسیالیست ها هستن، هپی ها هستن، استوان های مختلف، جایی که معمولا خیلی از مردم با ملیت های گوناگون به اینجا جمع میشن در کافه و رستوران ها و بارها. و دیشب اینجا به قول خیلی از ساکنان این منطقه خونین شد و حتی وقتی که من امروز سرتیت برخی از روزنامه های فرانسه رو نگاه میکردم میگفتن سلاخی در قلب اروپا، سلاخی در قلب پاریس. خیلی ها به هر حال نگران و خشمگین از وضعیت کنونی هستند و امروز هم رئیس جمهور فرانسه فرانسوا اولاند گفت این جنگ علیه فرانسه هست و داعش رو مسئول این حملات دانست. همزمان که با تو صحبت میکنیم تصاویر زنده رو داریم از بیرون محلی که دیشب در سالن کنسرت تیراندازی اونجا صورت گرفت. گفته شد 80 نفر تنها در این سالن کنسرت باتاکلان اونجا کشته شدند. همونطور که گفتی تیراندازی های مختلف همزمان دیشب در مناطق مختلف پاریس اتفاق افتاد. در مرکز شهر در یک رستوران، دو انفجار در نزدیکی استادیوم ملی در جریان مسابقه بین دو تیم ملی فوتبال فرانسه و آلمان اتفاق افتاد و همچنین در اینجا در بیرون از این محلی که ما میبینیم در داخل کنسرت باتاکلان 80 نفر کشته شدند. گفته شده 200 نفر در این حملات دیشب تا حالا زخمی شدن که به گفته خبرگزاری‌های فرانسه حال 80 نفر از اونها وخیمه. خیلی از خانواده ها هم گزارش کردن جیار که بستگانشون یا کسانی که میشناختند دیشب به خونه برنگشتند و نگران هستند که ممکنه در اتفاقات و حوادث دیشب اونها هم زخمی یا کشته شده باشند.